لمحسننا كفلان یا ضعفان من الاجر ولمسیئنا کفلانی او ضعفانی من العذاب. که اگر یک کسی از سادات کرام بود، واقعا سید بود، این بیاد کار خوب انجام بدهد، این 2 چندان ثواب دارد، و اگر کار بد انجام بدهد این 2 چندان عذاب دارد. خب اینم از فضایل اوناست، ما منکرش نیست. همونطوری که نظر کردن به کسی که واقعا سید باشد عبادت، بر نظر کردن به شیعیان اهل بیت علیهم السلام هم عبادت. همه ما قبول داریم. آمنا صدقنا و آمنا. خب اینم آمنا و صدقنا. اما خب آیا این مثل این برای شیعیان حیدر صفدر موجوده؟ از این بهترش برای شیعیان موجوده. از این بهترش برای شیعیان حیدر صفدر علیه السلام موجوده. ملاحظه بفرمایید سوره انعام: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم من جاء بالحسنة فله 10 امثالها ومن جاء بالسیئة فلا یجزى الا مثلها وهم لا یظلمون. کسی که نیکی کند، خداوند متعال حسنه انجام بدهد، 10 برابر به او پاداش میدهد، و اما اگر گناه کند 1 اندازه پاداش دارد. این مخصوص شیعیان امیرالمؤمنین علیه السلام. این کتاب محاسن برقی، چاپ دارالکتب الاسلامیه، اینجا صفحه 158. سئل ابو عبدالله علیه السلام و انا جالس. زراره گفت من نشسته بودم، یک کسی از امام جعفر صادق علیه السلام پرسیده بود عن قول الله عز وجل من جاء بالحسنة فله 10 امثالها. هر کسی کار نیک انجام بدهد 10 برابر خدا به او ثواب میدهد. ولی یجی لهؤلاء ممن لا يعرف منهم هذا الامر. اون کسانی که شیعه نیستن، ولو سید باشن، ولو هاشمی باشن، شیعه نیستن، رفتن زیدی شدن، فلان شدن، منکر امامت شدن، یا مثلا نه شیعه هستن نه سید هستن، برای اونا من چینی نکنم کار خیر انجام بدهد 10 برابر به اونا اجر میدهد. فرمود نه، انما هذا للمؤمنین خاصه. این مخصوص اهل ایمان، مخصوص شیعیان حیدر صفدر علیه السلام. پس در این مسئله دوستان عزیز تازه فضیلت شیعه بیشتر شد. این فضیلت شیعه، چون شیعیان 10 برابر اجر میگیرن و اگر گناه کنن 1 عذاب دارن. خب و حدیث سادات کرام، اونم سادات واقعی، اگر کسی واقعا سید باشه، اون 2 برابر اجر میگیرن و 2 برابر عذاب هم تازه میگیرن. خب کدامش بهتر شد؟ خب فضیلت ایمان خیلی بیشتره دیگر. معلوم شد یا نه؟ فضیلت ایمان، فضیلت تازه که بله فضائل ایمان را اگر من برای شما بخوانم، فضل شیعه اهل بیت علیهم السلام که خداوند متعال شیعه اهل بیت علیهم السلام را از نور عظمت خودش آفریده، از نور اهل بیت علیهم السلام آفریده. شیعیان از اهل بیتن، اهل بیت علیهم السلام شیعیانشان را دوست دارن. هر کسی یک شیعه را توهین بکند مثل اینه که امیرالمؤمنین علیه السلام را توهین بکنه. اگر بخوانم شما به هوا پرواز میکنید.